این مستند شامل تصاویر و ویدیوهایی است که دوباره ساخته شده‌اند و ممکن است دقیق نباشند. ما این تصاویر را به دلیل کمبود منابع و برای تجسم بهتر رویدادها بازسازی کردیم. امیدواریم از تماشای مستند لذت ببرید. این قسمت مرگ‌های وحشتناک ماقبل تاریخ. دندون‌های شکسته، جای زخم‌های عمیق که میتونه نشون دهنده یک نبرد وحشتناک باشه که 65 میلیون سال پیش اتفاق افتاده. اما تا همین اواخر هیچ کس ازش خبر نداشت. سالها پیش دیرشناسان هنگام بررسی فسیل‌های یک تیرانوسورس به کشف عجیبی رسیدند. یکی از دندونهاش نه در اثر زمان و نه در اثر پوسیدگی از بین رفته بود، بلکه از طریق یک نبرد وحشیانه شکسته بود. اما این مبارزه ها چه دلیلی داشته؟ احتمال داره به خاطر یه شکارد بزرگ باشه یا شاید هم مبارزه‌ای برای بقا. دندون‌های تیرانوسورس ها برخلاف تصور ما شکننده نیستند. این دندون‌ها تیغ‌های زنده‌ای هستند که ریشه‌هاشون خیلی بزرگه و به همین شکل طراحی نشدند که به راحتی بشکنن. اونها به جوری طراحی شدن که نه تنها گوشت تومه رو پاره می‌کنند، بلکه به طور عمیق وارد بدن تومه میشن. اما همین ویژگی باعث شد که دندون‌هاشون در اثر نبردهای سخت بشکنه. چون همونطور که میدونیم تیرکس آرواره‌های بسیار قوی داره و راحت میتونه دندون‌هاشو وارد بدن هر تومه‌ای بکنه. و احتمال این هم وجود داره که دندون‌هاش به برخی از استخوان‌هایی برخورد کنه که واقعاً سفت و سخت هستن. به تازگی دیرینشناسان کشف کردن که بعضی از دندون‌های شکسته تیرکس‌ها داخل فک‌ها باقی موندن. یعنی به طور ساده بخوام بگم، یعنی در طول زندگی این شکارچی دندون‌های جدیدی رشد می‌کردند تا جایگزین دندون‌های از دست رفته بشن. یعنی تیرکس این قابلیت رو داشته که تا چند بار دندون‌هاش از نو در بیان. ولی فکر کنم به احتمال زیاد این دندون‌ها بیشتر از 2 بار جایگزین نمی‌شدن و این عملکرد محدود بوده. یعنی اینجوری نبود که تیرکس اگه هر دندونش 100 بار بیفته 100 بارم دوباره جایگزین بشه. ولی نه، اصلا اینجوری نبود. این قابلیت کاملا محدود بوده و پس از هر دندون تا 2 بار رشد می‌کرده، شاید هم کمتر. اما اینجا یک سوال بزرگ وجود داره. به نظرتون این دندون‌ها در نبرد با چه چیزی شکسته می‌شد؟ آیا تیرانوسورس‌ها فقط شکار می‌کردن یا ممکنه که بعضی وقتا هم به جون همدیگه بیفتن؟ در طبیعت قلمرو یعنی بقا. یعنی اگه قلمرو نداشتی قطعاً به راحتی شکست می‌خوردی. و در اون زمان شکست یعنی مرگ. و در دنیای ماقبل تاریخ هیچ رحمی وجود نداشت. تیرانوسورس‌ها شکارچیان بی‌رحمی بودن. ولی مشکلاتشون فقط شکار نبود. تصور کنید 2 تا غول عظیم و جثه در میان کوهستان‌های وحشتناک ماقبل تاریخ برای تسلط بر قلمروهاشون به هم دیگه حمله می‌کنن. صدای غرش اونا در سراسر زمین میپیچه. فک‌های قدرتمندشون در بدن و گوشت و استخوان هم فرو میره. اما برخلاف طبیعت امروزی، دایناسورهایی که شکست بخورن میمیرن بدون هیچ شک و تردیدی. بعضی از این نبردها هم به احتمال زیاد شدتشون کم بوده و فقط زخمای جزئی به جا میذاشتن. ولی بعضی دیگه پایان زندگی یک دایناسور بود. دانشمندان با بررسی فسیل‌ها تونستن این نبردهای باستانی رو شبیه سازی کنند. اما چیزی که واقعا اهمیت داره تصور شماست. فکر کنید حتی ما نمیتونیم درد یک دندون خراب رو تحمل کنیم. پس چطور این موجودات میتونستن شکستن چند تا دندون رو تحمل کنن؟ یک تیرانوسورس در جریان یک نبرد مرگبار چند تا از دندوناشو در اثر یک ضربه وحشتناک از دست میده. لحظه‌ای که این دندون‌ها از جا کنده بشن، درد غیر قابل تصوری در فک این حیوان اتفاق میفته. اما این تازه آغاز ماجرا بود. دندون‌هایی که شکستن به طور عمیق تو بدن تومه یا شاید هم در گوشت یک رقیب دیگه گیر کرده باشن. خودتون میتونید تصور کنید ما یک گلوله کوچیک یا تیغ رو نمیتونیم تو بدنمون تحمل کنیم. ولی این موجودات چطور میتونستن این اتفاق وحشتناک رو تو بدنشون تحمل کنن؟ زخم‌ها که نه تنها برای تیرانوسورس‌ها دردناک بود، بلکه برای موجوداتی که این دندون‌ها تو بدنشون فرو رفته بود، به معنای واقعی کلمه یک شکنجه زنده محسوب میشه. اما مهمترین نکته اینجاست که این فقط یک داستان تخیلی نیست.
بلکه این اتفاقات کاملا واقعی هستند. «66 میلیون سال پیش در قلب ماداگاسکار، در سرزمین وحشی و پر از خطر، یکی از عجیبترین و وحشتناکترین صحنه‌های تاریخ شکل گرفت. دانشمندان هنگام بررسی استخوان‌های یکی از شکارچیان مخوف ماداگاسکار با کشف شوکه کننده‌ای روبرو شدند. اثری از دندون‌های تیز تو بدن یک ماجانگوسورس پیدا کردند که اون دندون‌ها یکی از دندون‌های هم‌نوعان خودش بوده. ماجانگوسورس‌ها شکارچیان برتر جزیره ماداگاسکار بودند. اونا دایناسورهای قدرتمندی بودن که با دندونهای خمیده شکلشون هر استخوانی رو خورد می‌کردن. اما این موجودات فقط به شکار قانع نبودن. این موجودات جوری بودن که موقعی که غذا گیرشون نمیومد به بدترین حالت ممکن یکی از اعضای خانواده خودشون رو می‌خوردن. تصور کنید یک گله انسان گرسنه به سمت شما هجوم بیارن و به طور وحشیانه شما رو بخورن. واقعا چیز وحشتناکیه که هم نوع خودتون شما رو بخوره. حالا تصور کنید شما تو جنگل‌های تاریک ماداگاسکار هستید. صدای غرش‌های ترسناک در اطراف میپیچه، بوی خون در هوا پخش میشه و از میان درخت‌ها سایه‌هایی در حال حرکت هستند. اونها گرسنه‌اند و بدتر از همه به شدت بی‌رحم هستند. اما چرا یک گونه واحد به خوردن هم‌نوعان خودش میپردازه؟ ماداگاسکار در اون دوران جزیره جدا افتاده‌ای بود. منابع غذایی محدود بودند و شکار هم کم شده بود. گرسنگی دشمن بی‌رحمی هستش و در چنین شرایطی ماجانگوسورها برای زنده موندن به یک انتخاب وحشیانه رو آوردن: خوردن افراد ضعیف گله. ما از طریق فسیل‌های این موجودات تونستیم بفهمیم که این دایناسورها همدیگر رو می‌خوردند. آثار گاز گرفتگی روی استخوان‌ها نشون دهنده اینه که این یک رفتار رایج در بین این شکارچیان وحشی بوده و تبدیل به سبک زندگیشون شده بود. حالا بیاید شما رو جای یک ماجانگوسورس تومه در نظر بگیریم. تصور کنید در دنیای زندگی می‌کنید که نه تنها باید از شکارچیان دیگه بترسین، بلکه باید از هم‌نوعان خودتون هم وحشت داشته باشید. تصور کنید مادری که شما رو به دنیا آورده روزی به خوردن شما مشغول باشه. ولی این یک سبک زندگی خاص بود، چون اگه این موجودات به هم نخواری نمی‌پرداختن، قبل از شهاب سنگ منقرض می‌شدند. و این یکی از تاریک‌ترین و مرگبارترین حقایق دنیای ماقبل تاریخ هستش. جایی که حتی شکارچی‌ها هم از شکار شدن در امان نبودن. و اگه کنجکاو شدین راجع به این موجودات بیشتر بدونید، ما یه مستند کامل از یه دایناسوری که کاملا شبیه به این موجودات هستش درست کردیم به اسم ماپوسورس که پیشنهاد میکنم حتما بعد این ویدیو مستندشو ببینید. تله مرگباری که هزاران سال پیش در دل زمین کمین کرده بود. یک گودال سیاه و چسبناک که آرام و بی سر و صدا قربانیان خودش رو در آغوش میگرفت و هرگز رهاشون نمیکرد. در قلب لس آنجلس امروزی مکانی وجود داره که هزاران سال پیش صحنه ای از مرگ‌های وحشتناکی بوده: گودال غیر لابرا. اینجا یکی از مرگبارترین تله‌های طبیعی تاریخ قرار داشته. اما چطور شد که هزاران حیوان درست در همین منطقه گرفتار شدند؟ برای درک این فاجعه طبیعی باید به عقب برگردیم، به زمانی که شکارچیان فریب مرگ رو می‌خوردند. همه چیز از یک سراب فریبنده آغاز میشه. از دور گودال‌های قیر شاید همچون برکه‌های بی‌ضرر به نظر برسن، اما سطح اونها گاهی پوشیده از برگ‌ها یا گرد و غبار بوده و گاهی هم درخشان درست مثل آب به نظر می‌رسیدن و حیوانات رو فریب می‌دادن. حیواناتی که تشنه و خسته برای نوشیدن آب یا پیدا کردن غذا به اون قسمت‌ها نزدیک می‌شدن، اولین قدمشون بی خطر به نظر می‌رسید. اما لحظه‌ای بعد وقتی که پاهاشون در این سیاه‌چاله طبیعی گیر می‌کرد، همون لحظه درنگ و بعد تقلا کردن بیشتر و بیشتر بدنشون درون سیاهی فرو می‌رفت. احساس وحشت بلافاصله جانور رو در بر می‌گرفت و پای این حیوان در این ماده چسبناک فرو می‌رفت و هر گونه تلاش برای فرار اون رو بیشتر و بیشتر در دل زمین فرو می‌کشید. نفساش به شمار میافتاد، قلبش با شتاب میتپید و هر لحظه امیدش به زنده موندن کمتر میشد. این زنده بگوری وحشتناکی بود. تصور کنید لحظه‌ای بدنتون در تاریکی فرو بره، غیر داغ پوستتون رو بسوزونه و شش‌هاتون پر از بخارهای سمی بشه و تنها چیزی هم که میشنوید صدای تقلا و ناله حیوانات دیگه هستش.
اما این تازه آغاز ماجرا بود. صدای ناله و تقلا شکارچیان گرسنه رو از دور دستا به سوی قربانیان جذب می‌کرد. ببرهای دندان خنجری، گرگ‌های وحشتناک و حتی خرسای غول‌پیکر با چشمانی درنده و گرسنه به امید شکار آسون به این گودال‌ها نزدیک می‌شدند. اونا فکر می‌کردند که میتونن از این فرصت طلایی استفاده کنند، اما فریب این تله سیاه رو می‌خوردند. همونطور که به سوی طعمه‌ها در حال غرق شدن یورش می‌بردند، خودشون هم گرفتار این سیاهی چسبناک می‌شدند. ناگهان اینجا دیگه میدان شکار نبود، بلکه جهنمی بیره بود که هیچی ازش فرار نمی‌کرد، بلکه هیچ کس ازش راه فراری نداشت. روزها می‌گذشت، بدنهای نیمه مدفون طعمه خورشید و زمان می‌شدند. گوشت‌ها از هم متلاشی می‌شدند، ولی استخوان‌ها درون قیرها باقی می‌موندند تا هزاران سال. و همین استخوان‌ها بودند که داستان این تله‌های مرگبار رو برای آیندگان روایت کردند. امروزه در لس آنجلس مدرن بقایای اون قربانیانی که هنوز در گودال‌های لابرا یافت میشن، دانشمندان فسیل‌های حیواناتی رو که در این چاله‌های سیاه گرفتار شده بودن رو بیرون میکشن و رازهای گذشته رو آشکار میکنن. اونها به ما میگن که این مکان فقط یک منطقه معمولی نبود، بلکه یادگاری از دوران عصر یخبندان و قبرستانی از هیولاهای باستانی و بی‌رحم‌ترین مرگ تاریخ هستش. هزاران سال بعد، زمانی که این فسیل‌ها کشف شدن، دانشمندان از شدت مرگبار بودن این گودال‌ها شگفت زده شده بودند. لابرا مانند یک کتاب تاریخ طبیعی سرگذشت قربانیان خودش رو برای همیشه ثبت کرده. امروزه لابرا یکی از ارزشمندترین مکان‌های فسیلی جهان محسوب میشه. و این بود حقایق مرگبار دوران ماقبل تاریخ. حیوانات غول‌پیکری که در اوج قدرت بودند و توی یک چشم هم زدن ناپدید می شدند. دنیای مرگباری که هیچ انسانی تا الان تجربهش نکرده. اما اینها فقط یک بخشی از این دنیای اسرارآمیز ماقبل تاریخ بود. هنوز هم فسیل‌های زیادی هستند که داستان‌های ترسناک و حیرت انگیزی برای گفتن دارند و ما قراره یکی یکی اونها رو کشف کنیم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، چون این کار به ما کلی انرژی میده که مستندهای جذابتری براتون بسازیم. و با نظرات زیباتون به ما بگید که دقیقاً چه چیزی از این مستند شما رو درگیر خودش کرده. و اگه هنوزم سابسکرایب نکردین حتما دکمه قرمز رو بزنید و زنگوله کنار اون رو فعال کنید تا هیچ ویدیوی هیجان انگیزی رو از دست ندید. چون ما هر هفته با یه مستند جذاب برمیگردیم و سفرهای زیبایی به دنیای گذشته خواهیم داشت. امیدوارم که از این مستند لذت برده باشید و تا یک ویدیو دیگه خداوند یار و نگهدارتان.